Biraz çabuk. Hoje dentro do tipo subiu. Vamos falar da minha. Tá aí? Fala, Maria. Tá jogando. حالا زنه بشن اون زاد خوش خوش کنم کنه من تو چیران مخ ای؟ گفت فقط سرویسی بودم گفتم شوهر چه خبر؟ نه هانی موی هشتم هفته من دادم خوبه نه؟ دیده برم مثلا الان گرچه سخته روز 600 500 داریم گیر پیاز پیازی همیشه پیاز چه تمام کرده رفته من کار کسی دیناری کاره نمیکنه نه ساعت 12 شو راستا بیم چاسب خردم دوباره پشتیم داشت نوستون درست بکنم
کجا؟ اون میبرد بالا؟ میگه قاعده قشنگ بشه قشنگ بشه گوش نمی آورد. بله من نخی پذیرایی نه. بذار بشین. دی آبی. ببینم چه باز داری؟ نرفتی؟ عرصه؟ نه گوشه نبینم خونه خودمون خیلی 1 ساعتی بارون جسد بگه کاش که خواهم کیف درست میکنه برای الان زنگ عروسش میشه کیف درست میکنه. برید اما الان بیا ها برید اما خب تصویه همش گرفتون بخش کنم. خواب بزن چی شده؟ بفرم شده؟ نه سیاه سیاه نه؟ خانم بیار شو زنه از شما رو مدام بخونم میراث فرهنگی حاجی ما زودتر بریم جلو من ماشین روشن کنم باید با دور تو این نگرد نمیخوام بطری چی بردی همه چی تو بردی تشت بردی برا برا مولت جمع چی بردی همه چی خوب تو بیا نه تو بیا بیا خود پایده وا خیلی تو آرامگاه نباید بچی برو نه اشکال نداره.
روش داده یا میزنن عجله گفتم یه روغن بچینه چه؟ روغن خیلی رفت کنم؟ نه بعد داغش کن توش گرم نه این هم گرم میکنه خب بیا سمیده سوختم مامان بیا بله سلام بفرمایید بله شاید نه شما بوستانی داشت نکنه و شکر خوشمزه عکس و اینا بگیرم قشنگ در میاد مراجعه هستی بده اینور جمع نیمه چه نقالی کسی ما کنم باید هرچی قدیمی‌تر قشنگ‌تر تمام دنیا ریموده مثلا با تو بلندتر با تو چاقتر آخه اول سلامتی فیت ماشین چیز خوش میگرده آره اون نورمال کاراکتر خب بریم اونجا فیلم کنه هم با اون تریدیشناله بریم اونجا فیلم بگیره احساس می‌کنی من اونجا خواهرم با من یکی مامان که اون یکی دیده من ندیده که والله که بودینه آنیه داریم بایی همشون پسرن بشانسی ما همش پسرن اون دوار به نزدیش فیلم میگیره سنگر به اول درستش بیا